به نام حق و به یاد شهدا امروز پنجشنبه 3 جوزای 1397 دغبرگل دریم 1390 24 می 2018 می سرورشتم 2018 است. دقیقا یک هفته پیش پنجشنبه گذشته ماه مبارک رمضان شروع شد. در این شرایط و در این وضع هموطنانی که از چهار کنج دنیا در عمل در قصه و قصه هموطنان خود، مردم خود، ولوسشان، قومشان است و یک برگ سبز توفه درویش کمک روان می کند و این کمکشان را امانتشان را ما هم بدون تعصب قومی، مذهبی، زبانی، نژادی، سمتی به هموطنان خود می رسانیم. یک ذره مرهم بالای زخم ناسور است. هموطنان عزیز، دلیلی که انتشار می شود این است که شفافیت و حسابدهی شود. ما وقتی که کمک می کنیم منتشر می شود به خاطر دیگر هموطنان ما ببیند وضع واقعی مردمشان را، وضع واقعی افراد قومشان را، از ولایتشان، از ولسوالیشان، از مذهبشان، از دینشان که در کابل خوشبختانه از 34 ولایت از 336 ولسوالی در اینجا زندگی می کنند و هیچ گونه تعصبی بین اینها در قلب من وجود ندارد. هموطنان عزیز، از این پول فابریکه ساخته نمی شود. پولی نظر، خیرات، صدقه، خمس، زکات و امثال اون برای ساختن فابریکه نیست. اگر شما میخواین که واقعا فابریکه ساخته شود، لطفاً پول بفرستین، ما فابریکه هم میسازیم. بدیستی افراد وقتی پول روان میکنین تا 100% مطمئن نباشین پول روان نکنین و حتی وقتی 100% مطمئن هستین هم وقتی پول روان میکنین با من در تماس شوین و معلومات بگیرین که آیا پول شما را به من دادن یا ندادن. تجربه‌ای که من دارم متاسفانه این است که 99% کسایی که پول به دستشان شما روان کردین پول به ما تسلیم نکردن. ما از کجا میفهمیم؟ از این که در کابل میایم میگوین که مثلا از فلان کشور ما پول از هموطنان آوردیم، شما را در کجا ببینیم. من آدرسی که دادم آدرسی الحاقه پارلمان، سرک دارالمان، جای بسیار مشهور است. متاسفانه اکثرشان گم شده. این افراد که برمیگردن حتما به شما میگویند که پول شما را، امانت شما را به بشردوست دادن. اینها دروغ میگویند. وقتی که چنین ادعایی کردن یک سند بخواین که معمولا این ورق من است که در این ورق ولو $1 کمک باشد من سند برایشان میدهم. در اینجا عکس من است، امضای من است، آدرس ایمیل من است، شماره تلفن و آدرس فیسبوکی ماست. اگر این سند داشت 100% دروغ میگوید. و دیگر اینکه هر 2 ماه 3 ماه ما نام لیست کمک کنندگان را در فیسبوک خود بشردوست فاوندیشن منتشر میکنیم. دقیقاً به خاطر کسانی کمک روان کردن برون ببینن که آیا پولشان از طریق افراد روان کردن، از طریق وسترن یونیون، از طریق مانیگرام، از طریق حساب بانکی و یا حواله صرافی به دست ما رسیده است یا نرسیده است. اگر نام شما در لیست کمک کنندگان نبود حتما با من تماس بگیرید. متوجه باشید که فیسبوک های ذات به آنها من ساخته شده که فیسبوک اصلی من بشردوست فاوندیشن است. با چشم توهین و تحقیر اینها را نبینید. هیچ گناهی اینها نکردن که شرم بخورند. شرم باید ما بخوریم که ذره مرهم روی زخمشان نمیگذاریم. شرم باید رهبران و زمامداران افغانستان بخورد که با هزار ناز و نعمت و کاخ و قصر و لانکروزر و پلا و چلا و زندگی میکنن، اما افراد قومشان، حتی افراد قوم از ولسوالیشان، حتی از دهشان در کابل در چند متریشان متاسفانه گریسنه است. گران هوادوالو، اساسی دلیل چې پرکیجی داده چې دادی تاسو پیسې ده، تاسو ووینئ چې دا پیسې رسیدلې دي. دوم، دا پیسې هیفرومیل شوی نه ده. په میلیونونو ډالر په افغانستان کې راغی د بنسټونو په نوم، د افرادو په نوم، د نهادونو او انجوګانو په نوم، اما د څلور افغانۍ و خارجۍ غل په جیب کې. بله موضوع داده چې تاسو ووینئ چې تاسو مرسته پرته له قومي، مذهبي، ژبني، سیمهییز او نورو تعصبونه چې له بده مرغه په افغانستان حاکم ده ویشل شوی ده. د افغانانو په لاس پیسې مه لیږئ تر څو چې 100% اطمینان ونه لرئ، او که 100% اطمینان هم لرئ که دوی بیرته راځي او وایي چې بشردوست د تاسو پیسې ورکړی دي، مهرباني وکړئ دا سند د دوی نه وغواړئ چې دوی باید دا سند لري چې دلته د ما انځور ده، د ما د برېښنا لیک پټه ده، د ما د فیسبوک پټه ده، د ما د شمیره الیک هم دلته شته. که دا سند ونه لري هغه دروغ وایي. په هر حالت که د وسترن یونیون، که د مانیګرام، که د بانکي حساب، که د افغانانو په لاس او د صرافي حواله له لارې تاسو ما ته مرسته لیږئ، هرومرو د ما سره اړیکه ونیسئ چې دا پیسې رسیدلې دي او که نه دي رسیدلې. د توهین او تحقیر په څېر مه ګورئ. دوی حزبت کار نه دی کړی چې شرم بخوري. شرم موږ باید بخورو چې
دی یو خرما د بیلګې په توګه پیسې لرو توان لرو اما دا مرسته د دوی سره نه کوو نن زه د ښاغلي عبدالعزیز زکا چې د کالیفورنیا نه مرسته لېږلی وو د دوی سره مرستې کوو $10,000 مرسته لېږلی وو چې ولږه 10,000 افغاني کېږي او دا لومړی ځل نه ده چې ښاغلي زکا مرستې لېږي 3-4 ځله که زه اشتباه ونه کړم مرستې لېږلی دي او د ده مرسته مو پرته له تعصبه مستحق خلکو ته ویشلی یو او د ما په فیسبوک کې خپاره شوی دي او دا چې دا لیدلی دي چې د ده په امانت کې بشردوست خیانت نه دی کړی دا واقعا اعتماد او باور پیدا کو او خپل مرسته ته ادامه ورکوي یو اساسي دلیل چې خبره کېږي همدا ده چې افغانانو باید پوه شي چې په دا خاوره په دا هېواد ځینو افغانانو شته چې هغوی په امانت خیانت نه کوي حتی هغوی د خپل شخصي معاش بېوزلو خلکو سره مرستې کوي ځکه چې د موږ انسانی او اسلامی دنده ده این کمک ها را از پول آقای عبدالعزیز زکا از کالیفرنیای آمریکا که $10,000 روان کرده بود افلگو 10,000 افغانی می شود آقای زکا چندمین بار است که کمک روان کرده و دقیقا وقتی بار اول با من کمک کرد کمک‌هایشان وقتی دیدن در فیسبوکی به امانت خیانت نشده به افراد بدون تبعیض قومی مذهبی زبانی کمک شدیم اعتماد پیدا کرد و تقریبا هر سال است که کمک خود ارسال میکند من میدانم هموطنان عزیز که در افغانستان میلیون‌ها دلار آمد و شما هم میدانید به نام بنیاد آمد به نام افراد آمد به نام نهاد آمد به نام انجوها آمد برای افرادی که معلول است برای افرادی که فقیر است برای افرادی که قربانی انتحاری است برای افرادی که بازمانده شهدا هستند اما متاسفانه این کمک ها حیف میل شدند در جیب 4 تا دزدان داخلی و خارجی رفتند یا به هر صورت اینا هیچ وقت حساب ندادن که واقعا مثلا این پولی که از استرالیا یا اروپا یا کانادا برای بازمانده شهدای انتحاری برای زخمی ها به عنوان مثال روان شده بود آیا واقعا اینها کمک کردن یا نکردن اینها هیچ وقت حساب ندادن اگر اشتباه نکنم تنها من هستم و افتخار میکنم که از $1 و از €1 و از یک افغانی که هموطنان روان میکنن حساب میدهیم 1000 افغانی بر کدوم اینها کمک میکنیم 1000 افغانی برای ماه مبارک رمضان برایشان برای فامیلشان میتواند خرما افطاری شود میتواند که هم چای و شکر یک ماهشان به عهده بگیرد دا دی روزه مبارک میاشتی دی افطاری دو خرما او هم دارنگه دی میاشتی دی کورنۍ دی پاره دی چای او شکر پیسې کیږي دا غټه ثواب ده ډیره مننه تشکر است توجه شما برگ سبز توفی درویش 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 کاکو جان ماما جان برگ سبز توفی درویش برگ سبز توفی درویش برگ سبز توفی درویش تشکر شما برگ سبز توفی درویش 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 در مسجد شریف شیخ میر در خیرخانه هستیم نگرفتیم برگ سبز توفی درویش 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 خاری ماستین برگ سبز توفی درویش تشکر از افغانا برگ سبز توفی درویش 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 پاپا جان ماما جان برگ سبز توفی درویش برگ سبز توفی درویش برگ سبز توفی درویش برگ سبز توفی درویش فعلا به خارای ما کمک میکنیم که خارای خورد ما به نمایندگی آمدن خارجان برگ سبز توفی درویش برگ سبز توفی درویش برگ سبز توفی درویش برگ سبز توفی درویش یا 49,000 نسل وزیر افغانی دو سرمرسته از 50,000 1,000 ماده که به یک وطن ما که در بیرون است کمک میکنیم مولوی صاحب یک کمکی بیشتر میکنیم به خاطر که مولوی صاحب یکی از مولوی صاحبای ماست که در پانتون درس میخواند در رشته حقوق قوانین مقایسوی کشورهای غربی و کشورهای شرقی را میخواند که فکر میکنم که این یک بزرگترین افتخار است برای ما که مولوی صاحبای ما میتواند که از زاویه‌های مختلف مسائل ببیند و برای مردم افغانستان و تمام ابعاد دیگر کمک کند 8,000 هم به مولوی صاحب کمک میکنم حتی زرد مولوی صاحب سره مرسته که و 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 حتی زر افغانی و من میخوایم که اضافه کنم که بعضی هموطنان ما
بعض وقت به من انتقاد کردن که رابطه شما با مولوی صاحبا، با ملاها، به اصطلاح با آخوندها بسیار نزدیک است. من به یقین هستم که 99.99% مولوی صاحبای ما، آخوندهای ما، به اصطلاح روحانیون ما، ملای ما، مساجد ما، اینها مثل مردم زندگی میکنند. واقعا زندگیشان، نانشان، خانهشان با مردم عادی هیچ فرق ندارد و همین مردم عادی است که در واقع به اینها در مسجد کمک میکنند و اینها از دولت اکثر مطلقشان معاش نمیگیرند. این 1% یا 2% ملا و مولوی و روحانی و است که شما میبینید که اونا در شوراهای مختلف هستند، معمولا لانکروزر دارن، ماشای دلاری دارن، بادیگاردها از اونها حفاظت میکنند. ما از اونها 100% نفرت داریم، اما از این مولوی صاحبا، ملا صاحبا، آخوندها که در بین مردم است، مثل مردم است، در رنج مردم هر روز حس میکنن، من با اینها بسیار نقاط مشترک میبینم. اگر ما دست خود یکی کنیم، من معتقد هستم که تغییرات بسیار بزرگ ایجاد میکنیم. اینها یک زنجیری است که از شهر تا دورترین نقاط افغانستان اینا متصل هستند. با این 58 هزار تا مجموعی تو که 5000 بله برگ 100 تو فیدر